تصور کنید در اواخر دهه 1410 خورشیدی قرار داریم. در ظاهر همه چیز مانند گذشته است. رادارها در حال چرخشند، سایت‌های موشکی در نقاط مختلف کشور مستقر هستند و آسمان به طور شبانه روزی پایش می شود. اما در پشت این تصویر آشنا یک تحول بزرگ در حال شکلگیری است. سامانه‌ای که سالها ستون فقرات پدافند دوربرد ایران بود، یعنی باور 373، کم کم جای خود را به نسل جدیدی از سامانه‌های دفاع هوایی می‌دهد. سامانه‌ای که بسیاری از تحلیلگران آن را نه یک ارتقا بلکه یک جهش نسلی می‌دانند. برای درک اهمیت این موضوع باید ابتدا یک سوال اساسی مطرح کنیم. چرا اصلا باید جایگزینی برای باور 373 ساخته شود؟ مگر این سامان هنوز توانمند نیست؟ پاسخ ساده است. در دنیای نظامی هیچ سامانه‌ای برای همیشه کافی نیست. همانطور که روزی جنگنده‌های نسل چهارم پیشرفته‌ترین ابزارهای نبرد هوایی بودند و بعدها نسل پنجم ظهور کرد، سامانه‌های پدافندی نیز باید خود را با تهدیدات جدید تطبیق دهند. امروزه تهدیدات با گذشته تفاوت دارند. موشک‌های کروز مدرن در ارتفاع بسیار پایین پرواز می‌کنند. پهپادهای کوچک می‌توانند در تعداد زیاد حمله کنند. جنگنده‌های پنهانکار برای کاهش احتمال کشف طراحی شده‌اند و موشک‌های هایپرسونیک با سرعتی سرسام‌آور حرکت می‌کنند. در چنین شرایطی حتی سامانه‌ای موفق مانند باور 373 نیز در آینده نیازمند جانشینی خواهد بود که از ابتدا برای مقابله با این نسل جدید تهدیدات طراحی شده باشد. در سناریوی فرضی ما سامانه جدید دیگر یک پدافند کلاسیک نیست. در گذشته هر آتشبار تا حد زیادی به رادارها و تجهیزات خود متکی بود، اما در آینده همه چیز شبکه محور خواهد بود. تصور کنید صدها حسگر مختلف در سراسر کشور فعال هستند، از رادارهای زمینی گرفته تا سامانه‌های اپتیکی، حسگرهای مادون قرمز، پهپادهای شناسایی و حتی ماهواره‌های نظامی. همه این منابع اطلاعات خود را به یک شبکه مرکزی منتقل می کنند. نتیجه شگفت انگیز است. سامانه جدید دیگر فقط آنچه رادار خودش می بیند را مشاهده نمی کند، بلکه از دید تمام شبکه استفاده می کند. به بیان دیگر، هر واحد پدافندی به اطلاعات کل کشور دسترسی دارد. این موضوع می تواند زمان کشف تهدید را به شکل قابل توجهی کاهش دهد. حالا تصور کنید نیمه شب است. چند هدف ناشناس از جهات مختلف در حال نزدیک شدن هستند. یکی از آنها یک موشک کروز است که در ارتفاع پایین پرواز می کند. دیگری یک جنگنده پنهانکار فرضی است و هدف سوم موشکی بسیار سریع با قابلیت مانور در مسیر پرواز. در سامانه‌های قدیمی هر یک از این اهداف چالش بزرگی محسوب می شدند، اما سامانه آینده همه آنها را به صورت همزمان تحلیل می کند. در مرکز فرماندهی دیگر خبری از ده‌ها اپراتور نیست که ساعتها اطلاعات را بررسی کنند. بخش زیادی از پردازش توسط سامانه‌های هوشمند انجام می شود. الگوریتم‌های پیشرفته به طور مداوم داده‌ها را تحلیل می کنند، اهداف را طبقه بندی می کنند و میزان خطر هر کدام را مشخص می سازند. در نتیجه زمان تصمیم گیری از چند دقیقه به چند ثانیه کاهش پیدا می کند. اما شاید مهمترین تحول در بخش رهگیرها رخ دهد. اگر باور 373 امروزه از موشک‌های دوربرد استفاده می‌کند، جانشین آن احتمالاً از چند خانواده مختلف رهگیر بهره خواهد برد. رهگیرهای کوتاه برد برای مقابله با پهپادها، رهگیرهای میان برد برای موشک‌های کروز و رهگیرهای فوق سری برای اهداف هایپرسونیک. به این ترتیب سامانه آینده می‌تواند به جای اتکا به یک نوع موشک از مجموعه‌ای از ابزارهای تخصصی استفاده کند. یکی از جذابترین بخش‌های این سناریو توانایی مقابله با حملات اشباع شده است. در نبردهای مدرن
دشمن معمولاً تنها یک هدف را ارسال نمی کند. ده‌ها یا حتی صدها هدف مختلف می توانند همزمان وارد میدان شوند تا سامانه دفاعی را خسته کنند. در چنین شرایطی سامانه آینده باید بتواند تهدیدها را اولویت بندی کند و منابع خود را به شکل بهینه به کار بگیرد. در سناریوی ما ناگهان بیش از 50 هدف روی صفحه ظاهر می شوند. برخی واقعی هستند و برخی دیگر نقش فریب دهنده دارند. سامانه هوشمند در عرض چند ثانیه الگوهای رفتاری آنها را بررسی می کند و اهداف واقعی را از اهداف فریبنده جدا می سازد. این قابلیتی است که بسیاری از کارشناسان معتقدند در آینده اهمیت آن از برد موشک نیز بیشتر خواهد شد. موضوع دیگری که درباره جانشین باور 373 مطرح می شود احتمال استفاده گسترده از فناوری هوش مصنوعی است. در آینده هوش مصنوعی می تواند الگوهای حمله را شناسایی کند، رفتار دشمن را پیش بینی کند و حتی بهترین روش مقابله را پیشنهاد دهد. این به معنای حذف انسان از چرخه تصمیم گیری نیست، بلکه به معنای کمک به فرماندهان برای اتخاذ تصمیم‌های سریع‌تر و دقیق‌تر است. حالا به بزرگترین چالش آینده می رسیم. موشک‌های هایپرسونیک. بسیاری از تحلیلگران معتقدند نبرد اصلی دهه‌های آینده میان موشک‌های هایپرسونیک و سامانه‌های ضد هایپرسونیک خواهد بود. اگر این سلاح‌ها بتوانند با سرعتی چندین برابر صوت حرکت کنند و در عین حال مسیر خود را تغییر دهند، رهگیری آنها به یکی از دشوارترین مأموریت‌های نظامی تبدیل می شود. در سناریوی ما سامانه جدید برای همین مأموریت طراحی شده است. رادارهای چند باند، حسگرهای مادون قرمز و رهگیرهای فوق سریع همگی با یکدیگر همکاری می کنند تا زمان واکنش را به حداقل برسانند. هنگامی که هدف کشف می شود، سامانه بلافاصله بهترین رهگیر را انتخاب می کند و اطلاعات لحظه‌ای را در اختیار آن قرار می دهد. اما آینده تنها به موشک‌ها محدود نمی شود. برخی کارشناسان پیش بینی می کنند نسل بعدی پدافندها از سلاح‌های انرژی هدایت شده نیز بهره ببرند. لیزرهای پرقدرت یا سامانه‌های الکترومغناطیسی شاید روزی بخشی از شبکه دفاع هوایی باشند. اگر چنین فناوری‌های عملیاتی شوند، هزینه مقابله با پهپادها و اهداف کوچک به طور چشمگیری کاهش خواهد یافت. در سالهای آینده میدان نبرد بیش از هر زمان دیگری دیجیتالی خواهد شد. پیروزی تنها به تعداد موشک‌ها وابسته نخواهد بود، بلکه به سرعت پردازش اطلاعات، کیفیت شبکه ارتباطی و توان تحلیل داده‌ها بستگی خواهد داشت. به همین دلیل بسیاری از کارشناسان معتقدند جانشین باور 373 بیشتر شبیه یک سامانه مدیریت نبرد هوایی خواهد بود تا یک پدافند موشکی سنتی. در نهایت اگر روزی جانشین واقعی باور 373 معرفی شود، احتمالاً مهمترین ویژگی آن برد بیشتر یا موشک بزرگتر نخواهد بود. ویژگی اصلی توانایی اتصال همه اجزای دفاع هوایی به یکدیگر و تبدیل آنها به یک شبکه واحد خواهد بود. شبکه‌ای که بتواند در برابر پیچیده‌ترین تهدیدات آینده واکنش نشان دهد و در چند ثانیه تصمیم‌هایی بگیرد که امروزه شاید چند دقیقه زمان نیاز داشته باشند. شاید هنوز نام این سامانه مشخص نباشد و جزئیات آن در حالی از ابهام قرار داشته باشد، اما یک نکته روشن است: همانطور که باور 373 زمانی نماد ورود ایران به باشگاه سامانه‌های پدافند دوربرد بود، جانشین آن نیز احتمالاً نماد ورود به عصر جدیدی از دفاع هوایی خواهد بود. عصری که در آن جنگ بر سر موشک‌ها نیست، بلکه بر سر اطلاعات، سرعت تصمیم گیری و هوشمندی سامانه هاست. دوستان، یک سوال: به نظر شما جانشین باور 373 چه مقدار زمان نیاز داره تا رونمایی بشه؟ توی کامنت ها حتما بنویسید.